بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله و علی آله و اصحابه اجمعین و من تبعهم بإحسان الی یوم الدین. دوستان عزیز، بینندگان گرامی، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. ما در رابطه با قرآن و جهان صحبت میکنیم. خیلی موضوعات مهم، خیلی موضوعات شیرین، خیلی موضوعات جالب، خیلی موضوعات علمی هست. ما مسلمانان باید به این معتقد باشیم که قرآن کریم کتاب خداوند است و این کتاب خداوند تنها و تنها به خاطر مسائل دینی نیافریده است، بلکه خداوند در قرآن کریم هم مسائل دین و هم مسائل دنیا را برای ما بیان کرده است. وقتی که دین میگوییم به معنی است که مسائلی که او جزء عبادات و تشریع اسلامی میگردد. وقتی که دنیا میگیم سیستم زندگی که خداوند متعال برای ما در رابطه به زندگی چی فرموده است. انسان در این جهان یک مخلوق است، در حالی که میلیون ها مخلوقات دیگری هم در این روی زمین قرار دارد که بعضی اونها را ما میبینیم، بعضی اونها را نمیبینیم. ولی فضیلت انسان در ایست که خداوند انسان مخلوق مکلف آفریده است و خداوند انسان عزت و کرامت داده است. ولقد کرمنا بنی آدم، ما فرزندان آدم را تکریم دادیم، عزت دادیم، فضیلت دادیم. و یکی از تکریم خداوند برای انسان ها است که میگوید وقتی که آدم علیه السلام خداوند آفرید، فرشتگان را امر کرد که بر از آدم سجده احترام بکنند. و اذ قلنا للملائکة اسجدوا لآدم فسجدوا الا ابلیس. فرشتگان با آدم علیه السلام سجده کردند جز ابلیس، شیطان، او سجده نکرد. این سجده احترام بود که به امر خداوند متعال صورت گرفت. دلالت به چی میکند؟ به این میکند که خداوند انسان یک مخلوق معزز مکرم آفریده است. و حتی وقتی که انسان به بعض مقامات میرسد، فضیلتش از فرشتگان هم بهتر می شود. مثل مقام پیغمبر علیه السلام محمد صلی الله علیه وسلم، مقامش از تمام مخلوقات بهتر و برتر هست. بعد از اون مقام پیغمبران، اونها هم مقامی خیلی بلندی دارن. پس هدف ما چیست دوستا؟ هدف ما ایست که خداوند قرآن به خاطر دین و زندگی نازل کرده است که هم دین خود را از قرآن بیاموزیم و هم زندگی خود را از قرآن بیاموزیم. یک بخش از بخش‌های قرآن در رابطه به مسائل علمی هست. اگر باید داشته باشین، ما در درس‌های گذشته به یک نقطه اشاره کردیم که ششم حصه قرآن تمام مسائل جهان اشاره کرده است. ششم حصه قرآن. و در درس گذشته ما به یک نقطه اشاره کردیم دوستا که خداوند متعال این جهان با تمام بزرگی و اسرارش، خداوند این جهان با تمام بزرگی و اسرارش نقطه آغاز و نقطه پایان گذاشته است که این نقطه آغاز است و این نقطه پایان است. وقتی که نقطه پایان برسد دیگر این جهان موجود نخواهند بود. این سیستم جهان دیگرگون می شود و این جزء ایمان ما هست که ما تحت عنوان روز قیامت یا روز رستاخیز یاد می کنیم. روزی می رسد که او را یوم الدین می گویند. یوم الدین یعنی روز قیامت. الساعه اقتربت الساعه، القارعه. این چیز الحاقه ملحاقه. روز قیامت. روز قیامت چی مانا؟ به این ماناست که این جهان به پایان رسید و آغاز یک مرحله دیگری چی می شود؟ آغاز می گردد. یک مرحله جدیدی آغاز می گردد که او روز قیامت، روز محاسبه اعمال بنده های خداوند هست که هر انسان پرونده اعمال خود را یا به دست راست یا به دست چپ می گیرد. کسانی که به دست راست می گیرند از اهل بهشت می باشند و رستگار، و کسانی که به دست چپ می گیرند از اهل جهنم و بدبخت می باشند.
این چیز این دو نقطه است، نقطه آغاز و نقطه پایان. اگر شما دیده باشین دوستان در مسائل دنیوی یک دارو یا دوایی که ساخته می شود یا مواد غذایی است یا حتی دیگر وسایل تنظیف است، در تمامش دو چیز ذکر می کند: تاریخ تولید و تاریخ انتها. تاریخ تولید و تاریخ انتها چه معنی؟ که در فلانی تاریخی جور شده و درست شده و ساخته شده و تاریخ انتهایش است که تا فلانی تاریخ این کار میته، قابل استفاده هست. وقتی که تاریخ پایانیش رسید این مورد استفاده قرار نمیگیرد، شاید به ضرر انسان تمام شد، خصوصا مواد غذایی و دیگر چیزها. چرا که انسان ها هم خداوند متعال به اساس عقلی که خداوند بر انسان ها داده است امی چیزها را ساختن که عمر این چیز به همین اندازه است. بعضی چیزاست که مثلا عمر بسیار کمی دارد، بعضی عمر طولانی دارد. مثلا اگر شما دیده باشین مواد غذایی که یکی از مواد غذایی لبنیات هست، شیر ما میگیم، شیر تازه. بعضی شیرها هست که شیر تازه می باشد یا از گاو یا از گوسفند یا از بز یا از شتر. وقتی که تازه او را می دوشن و او را در بوتل ها میگذارن، بعضی شیرها هست که یک روز تاریخ داشته می باشد، بعضش 2 روز، بعضی 3 4 روز 5 روز. شیر تازه وقتش بسیار کم است. وقتی که امو تاریخ 1 روز 2 3 4 5 پوره شد بعد از او مورد استفاده قرار نمیگیرد و خراب میشود، فاسد میشود. یا یک مثال دیگه شو بگیم، نان خشکی است، تاریخ از او هم کوتاه می باشد. نان خشک 1 روز 2 روز 3 روز، وقتی که به 3 روز رسید این فاسد می شود، یعنی قابل استفاده نمی باشد. این یک چی بود دوستا؟ این را به شکل یک نمونه خدمت شما عرض کردیم که حتی در دنیا هم خداوند متعال برای ما انسان عقل داده است که یک چیز رو می سازیم، در اون نشته می کنیم تاریخ تولید، تاریخ انتها، که این چیز در همین مدت زمان قابل استفاده هست و بعد از او قابل استفاده نیست، بلکه شاید سبب ضرر انسان ها قرار بگیرد. عین مسئله در مسائل دین، در مسائل جهان هم تطبیق می شود. خداوند متعال بر جهان تاریخ ابتدا و تاریخ انتها را تعیین نموده است. آغاز جهان، پایان جهان. آغاز جهان، پایان جهان. مثل یک نمونه دیگه خدمت شما عرض کنم. مسئله عمر انسان ها. عمر انسان ها را خداوند متعال تعیین کرده است. رسول صلی الله علیه وسلم عمرش چقدر بود؟ 63 سال بود. این عمر رسول صلی الله علیه وسلم است، از این بیشتر نمی شود. و به می خاطر است که پیامبر صلی الله علیه وسلم در حدیث می فرماید که اعمار امتی بین 60 و 70. عمر اوسط امت من در بین 60 و 70 هست. رسول صلی الله علیه وسلم در همین مدت زمان وفات کرد، 63 سالگی بود. ابوبکر صدیق 63 سالگی بود. عمر رضی الله عنه 63 سال بود. اکثر صحابه عمرشان در همین مدت شده، یعنی اونها وفات کردن. یعنی حد اوسط که ما میگیم. شاید یک شخص باشد عمرش به 100 سال برسد، یک شخص عمرش به 10 سال 20 سال 30 سال، یعنی تفاوت عمرها هست. در زمان نوح علیه السلام عمر یک شخص 1000 سال بود یا بیشتر از 1000 سال. این عمر انسان ها هست. عین نقطه را در مسائل جهان هم خداوند متعال برای ما بیان کرده است. اگر باید داشته باشین، ما در درس گذشته به مسئله آغاز جهان اشاره کردیم که خداوند متعال در آیات‌های مختلف آغاز جهان اشاره کرده است. امروز یک نقطه دیگر خدمت شما عرض میکنیم دوستا که او را پایان جهان میگویند. پایان، آغاز و پایان جهان. در رابطه با پایان جهان
در جزء اخیر قرآن کریم بیشتر به همین مسائل اشاره شده است. ببینین قرآن کریم 30 جزء هست. قرآن کریم 30 جزء هست. از سوره فاتحه شروع شده است. سوره فاتحه، سوره بقره، سوره آل عمران، سوره نساء، سوره مائده، سوره انعام، سوره اعراف، سوره انفال، سوره توبه و تا آخر قرآن. آغاز قرآن تا جزء اخیر در مسائل دین، مسائل عبادات، اخلاقیات، معاملات، مسائل زندگی بحث می کند. یکی از اعجاز قرآن هم همین است که ببینید در جزء اخیر قرآن بیشتر مسائل پایان جهان اشاره شده است. بیشتر مسائل پایان جهان اشاره شده است. مسئله روز قیامت، مسئله روز رستاخیز، مسئله بهشت، مسئله جهنم، مسئله مؤمنان، مسئله کافران، این زیادتر اشاره شده است. مثلا در سوره نبأ خداوند متعال در رابطه به پایان جهان چی میفرماید؟ یعنی مسئله آغاز جهان هم خداوند اشاره کرده است، ولی در رابطه به پایان جهان خداوند متعال چی میفرماید؟ اعوذ بالله من الشیطان الرجیم ان یوم الفصل کان میقاتا. ان یوم الفصل کان میقاتا، یعنی روزی فیصله کننده که روز قیامت است. این چیز این همو مدت زمان است که خداوند متعال این را تعیین کرده است. میعاد ملاقات انسان ها و بشر در روز قیامت است که خداوند با هر انسان ملاقات می کند و با هر انسان محاسبه خاص خدا می کند. اگر کافر هست، اگر مؤمن هست، اگر گناهگار هست، اگر صالح هست. این یوم الفصل کان میقاتا. بعد از خدا چی می فرماید؟ یوم ینفخ فی الصور فتأتون افواجا. این دیگه پایان جهان هست، نهایت جهان هست. دیگه جهان باقی نمیماند. آسمان است، مهتاب است، خورشید است، ستاره ها هست، زمین است، بالای زمین کوه ها هست، جنگل ها هست، دریا ها هست. این جهان هست. حالی وقتی که پایان جهان آغاز می شود چی صورت می گیرد؟ همین صورت می گیرد که این یوم الفصل کان میقاتا. روز قیامت موعد خدا و بنده هایش هست. یوم ینفخ فی الصور فتأتون افواجا. آغاز پایان جهان. یعنی چی وقت آغاز می شد پایان جهان؟ میگوید در قسمی که در حدیث آمده اسرافیل علیه السلام خداوند برش سور داده است، نفخه داد که او دو سور نفخ می کند و چیز ینفخ فی الصور و به نفخه اولی تمام جهان از بین می رود. نفخه دومی انسان ها و زنده جان ها از بین می رود. نفخه سیومی پس زنده می شوند. از آیه 6 تا آیه 16 در مسئله آغاز جهان خدا اشاره کرد. از آیه 17 نهایت جهان خدا اشاره می کند. در این سوره نبأ. سوره نبأ یعنی اولین سوره جزء 30 قرآن کریم هست. ما قبلا بر شما یادآور شدم که ببین یکی از اعجاز قرآن، حکمت قرآن همیست که پاره اخیر در رابطه به نهایت جهان اشارات زیادی دارد. احکام نیست. اکثر سوره های جزء اخیر قرآن، اکثر سوره های پاره اخیر قرآن، یعنی پاره 30 قرآن کریم، سوره های مکی هست. سوره های مکی بحث از چی میکند؟ از مسئله ایمانیات، مسئله عقیده، مسئله روز قیامت. از احکام بحث نمیکند. سوره های چی؟ سوره های مکی. سوره مکی از احکام بحث نمیکند. لذا در جزء اخیر قرآن کریم اکثر سوره های قرآن کریم سوره های مکی هست. لذا از آغاز و نهایت جهان صحبت میکند. بعد از در نهایت جهان خدا چی میفرماید در مسائل؟ یوم ینفخ فی الصور فتأتون افواجا. وقتی که نفخ صور شد میگه ای انسان ها شما افواجا، فوج، گروه به خداوند عرض میشوین. گروه به خداوند عرض میشوین.
اگر کافرها هست، اگر مؤمنا هست، اگر گناهکارا هست، اگر خرد است، بزرگ است، زن است، مرد است، همگی فوج فوج به خدا عرض می شوید. و فتحت السماء فکانت ابوابا، آسمان ها در می شوند و باز می شود، یعنی آل آسمان بسته است ولی در روز قیامت باز می شود که فرشتگان فرو آیند. و سیرت الجبال فکانت سرابا، این کوه های بزرگ با قله های بلندش، با سنگینی که دارد، به امر خداوند چی می شود؟ و سیرت الجبال فکانت سرابا، همانند سراب حرکت می کند. سراب اگر دیده باشین دوستا، وقتی که در روز هوا گرم می شود و یک شخص در بیابان حرکت می کند، در نتیجه همین گرمی هوا برایش سراب به چشمش می آید. این سراب شکل آب دارد، وقتی که تو به سویش می بینی فکر می کنی که آب در حرکت هست، در حالی که او یک چیزی تخیلی هست، آب نیست. در خیال تو به چی آمده؟ آب آمده است. این سراب میگویند. خداوند متعال میگوید که کوه ها سراب میشوند. این کوه نیست که سنگ است، سنگین هست و کسی او را شور داده نمیتواند. اگر تمام انسان ها از انس و جن با هم جمع شوند بگویند که بیاین این کوه را بلند میکنیم، ناممکن هست، مستحیل هست. یک کوه بسیار خرد با تمام تکنولوژی که انسان ها ساختن، تمام کشورهای جهان بیاین بگوین که توسط هواپیماها، توسط وسایل، توسط دیگر چیزهایی که انسان ها ساختن، بیاین که یک کوه را از جایش بلند کنیم در جای دیگر بگذاریم، ناممکن هست الا در حالتی که او را بخش بکنه، بعد از او جایش تغییر بدهند. خداوند متعال گفت که کوه ها همانند سراب می شود در روز قیامت. حقیقت ندارد ولی در دید ما شکل آب داشته می باشد و ایره خداوند با همین سنگینی و بزرگیش ایره از بیخ ریشه‌کن می سازد و او را از بین می برد، چرا که نهایت جهان هست و پایان جهان هست. پس این مسائلی بود دوستا که خدمت شما عرض کردیم که خداوند متعال بر جهان نقطه آغاز و نقطه پایان تعیین نموده است. وقتی که پایان می شود این جهان دیگه از بین می رود، دیگرگون می شود و یک مرحله جدید آغاز می شود که او را زندگی بهشت و یا زندگی جهنم می گوید. خداوند متعال ما شما را از اهل بهشت قرار بدهد و خداوند متعال طاعات و عبادات ما را قبول بکند. و صلی الله و سلم و بارک علی سیدنا و نبینا محمد صلی الله علیه و سلم.